سازمان تربیت و آموزش سازمان ملل متحد یونسکو روز 24 ژانویه را به عنوان روز جهانی آموزش دختران و زنان افغانستان ثبت کرد. هدف از این اقدام اعلام درخواست و نیز آوردن فشار به حکومت طالبان برای عقب نشینی از تصمیم خود مبنی بر ممنوعیت تحصیل دختران و زنان افغانستان و رفع محرومیت آنان اعلام شده است. در همین راستا خانم اودری اوزلای مدیر کل سازمان یونسکو ضمن اعلام خبر در بیانیه رسمی افزود هیچ دولت و حکومتی در جهان حق ندارد دختران و زنان را از تحصیل که حق انسانی و قانونی آنان است منع کند، حتی حکومت طالبان. تحصیل کردن حق انسانی و قانونی دختران و زنان افغانستان است. وی در این بیانیه افزود متاسفانه در حال حاضر 80% دختران و زنان افغانستان از تحصیل محروم شدند. لازم به ذکر است قرار است امروز سه‌شنبه میزه گردی برای بررسی بیشتر این موضوع در مقر یونسکو برگزار شود. در همین حال مارتین گریفیتس معاون دبیر کل سازمان ملل متحد به کابل سفر کرده و با مقام‌های طالبان دیدار کرده است. گفته می‌شود وی در این دیدار علاوه بر اعلام نگرانی دبیر کل سازمان ملل متحد درباره ممنوعیت تحصیل و کار دختران و زنان افغان در مورد این موضوع با آنها به گفتگو پرداخت و خواهان لغو این تصمیم شد. در همین راستا گفتگویی دارم با دکتر سید علی مرتضوی، استاد دانشگاه از کابل پایتخت افغانستان. آی دکتر سلام، وقت شما بخیر. سلام خدمت شما و بینندگان شبکه بین المللی امام حسین. خوش آمد. آی دکتر، این اولین باری در جهان که یک روز به عنوان روز تحصیل زنان و دختران انتخاب میشه. نظر شما در این باره چیه؟ بفرمایید. بله، اجازه میخوام یک نگاهی داشته باشیم راجع در به ثبت روز 24 ژانویه در مورد روز جهانی آموزش. اولین بار ثبت این مسئله برمیگرده به سال 2018، یعنی در 3 دسامبر سال 2018 مجمع عمومی سازمان ملل متحد قطعنامه رو تصویب کرد که در اون روز 24 ژانویه رو به عنوان روز جهانی آموزش به منظور تجلیل از نقش آموزش در ایجاد صلح جهانی و توسعه پایدار اعلام کرد و به دنبال اون در 24 ژانویه سال 2019 اولین روز جهانی آموزش مورد تجلیل قرار گرفت و هر ساله به فراخور چالشی که در سر راه آموزش در جهان هست یک شعاری رو یونسکو انتخاب میکنه که در طول سال برای تحقق اون شعار تلاشهایی صورت میگیره و امسال هم یونسکو این روز رو به آموزش زنان و دختران افغانستان اختصاص داده. به نظر شما آیا ثبت روز جهانی تحصیل دختران و زنان افغان تأثیری هم بر تصمیم طالبان خواهد داشت؟ بفرمایید. این مسئله، یعنی عرض کردم خدمت شما که هر ساله با توجه به اون چالشی که فراروی آموزش در کل سطح جهان دیده میشه یونسکو یک شعار رو برای اون سال انتخاب میکنه که امسال رو به تحصیل زنان اختصاص داده. خب این امر سبب میشه که توجه جهانی، مجامع بین المللی و حتی سازمان های مثل یونسکو که خودش مختص به مسئله آموزش هست و حتی سازمان های کمک رسان بین المللی، همه اینها معطوف بشه به مسئله تحصیل زنان. و هرچند که تا کنون حکومت طالبان سختگیری هایی رو علیه زنان اعمال کرده، از آموزش گرفته تا منع کار اونها و هر روز این سختگیری ها رو شدت بیشتری میبخشه، اما از طرف دیگه نه زنان افغانستان تصمیم این رو دارن که تسلیم بشن به این سختگیری ها و نه مجامع بین المللی تصمیم این رو دارن که
که سکوت بکنن در مقابل اینها و همه امیدوارن که در راستای تلاش‌های بین‌المللی که صورت می‌گیره بهبودی در وضع آموزش زنان حاصل بشه. انشالله همطور بشه. تشکر میکنم از شما آی دکتر. دکتر سید علی مرتضوی استاد دانشگاه از کابل پایتخت افغانستان با ما بودند.